چجوری میتونیم آهنگ بسازیم؟ امروز یاد میگیریم. امروز میخوایم یک گفت خودمونی با یکی از دوستای آهنگسازمون بزنیم. خیلی خوش اومدی به ویدیومون. لطفا خودتو معرفی کن. سلام، من بردی هستم. سال آخر رشته آهنگسازی. 5-6 سالم دیگه به صورت حرفه‌ای رو استیج هستیم و پاپ جاز راک کار میکنیم. سوال اول که میخوام ازت بپرسم چی یا چه کسی باعث شد که تو به این رشته آهنگسازی علاقه پیدا کنی؟ خب از بچگی میگم عموی من گیتاریست بود و عموم باعث شد که من دیگه موسیقی رو دوست داشته باشم، آهنگ درست گوش بدم. خب ولی تنها اشتباهی که داشتم هم هیچ وقت از عموم درس یاد نگرفتم. عموی من معلم گیتار بود ولی تا حالا با عموم درس کار نکردم. دیگه اومدم ترکیه، تصمیم گرفتم که برم دانشگاه موسیقی. بعد اونجا دیگه شروع کردم یواش یواش از گیتار شروع کردم، بعد پیانو، بعد دیگه همه سازا رو دیگه میتونی. سوال بعدی، اولین حسی که داشتی وقتی رفتی روی صحنه چه حسی بودش؟ عجیب بود، چون که خیلی حس عجیب و هیجان باحالی بود، ولی اولین روی استیجم سیمم پاره شد، سیم گیتارم پاره شد. این خیلی یعنی استرس بدی بود. بعد دیگه گیتار رو عوض کردم و اینجوری، ولی خیلی یعنی همون ترسه، ولی میگم 15 ثانیه اولش ولی اینجوری بود. خیلی استرس بدی ولی 15 ثانیه طول میکشه. واسه چند نفر اجرا داشتی اولین بار؟ اولین بار واسه 150 نفر بود. 150 نفر. بزرگترین آرزویی که داری چیه؟ بزرگترین آرزو کار ما جوری میدونی که یعنی یه راه تاریکه، داری تو راه تاریکه فقط دست و پا میزنی، هیچی معلوم نیست، نه آیندت معلومه یا نه معلومه میشی یا نمیشی. خب همه با یه آرزوی میان، همه دوست دارن که الگوی چند نفر باشن، یعنی الگوی چند نفر باشن واسه من کافیه. مثلا همون جوری که مثلا من به استادام نگاه میکنم، چند نفرم به من اونجوری نگاه کنن کافیه واسه من. الان میخوایم با هم یه بازی کنیم با سازایی که داری و من ازت 3 تا سوال میپرسم. اوکی. تو هر سوالو فقط با یه ساز میتونی جواب بدی. مثلا یه بار با پیانو جواب بده، یه بار با گیتار جواب بده، اینطوری. سوال اول اینه که رو مخترین قطعه‌ای که شنیدی چیه؟ خب موزیسینا اینجوری هن. یه آهنگ که خیلی سخت باشه، مثلا آهنگ 9-8 سخته، مثلا 1 2 1 2 1 2 1 2 3. مثلا این آهنگ سخته 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3. یا مثلا تو گیتار اگه مثلا فکر کنی یه تکنیک ترومولو هست، اولش خیلی تمرین میخواد. یعنی آرپژ خیلی سختیه. یعنی اینجوری رو مخه. یعنی من این قطعه رو تا بتونم حلش کنم مثلا 3-4 هفته فقط باید تمرین کنی تا بتونی در بیاری. بخاطر اینکه خیلی طول میکشه آره یاد دیگه. بگیره سخت میشه. خب دومیش برعکس سوال اول، قشنگترین قطعه‌ای که شنیدی؟ خب قشنگترین قطعه خب بیشتر سلیقه‌ایه، میدونی جنکردان رو بگیم، ببینیم یادم میاد. مثلا اولش این شکلی بود. آخرین سوال اینه که اگه زندگیت یه قطعه از یه موسیقی بود اون چی بودش؟ میگم یعنی الان یکی از شلوغ‌ترین موقع زندگی من، یعنی به جای یک آهنگ میتونیم یه بداهه باشه بهتره شاید. مثلا بریم ببینیم چجوری میشه از موزیک پول در آورد. خب اولین سوالی که واسه شروع میخوام ازت بپرسم اینه که به نظرت با چه سازی میتونیم موسیقی رو شروع کنیم و آسون یادش بگیریم؟ خب آسون ترین ساز که ذاتاً مد شده کالیمبا است. خیلی آسونه، یعنی 2-3 هفته یاد میگیری. ولی خب مثلا بستگی داره. بگم گیتار میتونی اگه بخوای سبک پاپ کار کنی، یعنی فقط آکورد بگیری، گیتار میتونی. یعنی همه ساز یه سختی واسه خودشه، ولی مثلا آره میتونی مثلا گیتار به صورت آکوردی میتونی راحت یاد بگیری. یعنی سریعتر میتونی. یا مثلا پیانو اگه بخوای سمت پاپشو، یعنی پاپ که میگم پاپولار میشه، یعنی قسمت یعنی سبکی که مردم زیاد استفاده میکنن.
یعنی اونا رو بخوای یاد بگیری راحت‌تر میتونی یاد بگیری. بهترین قسمت موزیک ساختن و بدترین قسمتش چیه؟ بهترین قسمتش وقتی پروژه تمام میشه. سخت‌ترینش هم وسط پروژه است، یعنی یه سورج، یه فاصله. اگه بخوای یه آهنگ درست حسابی میخوان درست کنی یه ماه 2 ماه طول میکشه. اون یه ماه 2 ماه خیلی مثلا همین تو باید تحقیق استرس کنی. میگیری. آره استرس، تمام میشه نمیشه، مثلا این مشتری خواسته باشه. ولی وقتی تمام میشه اون بهترینش، یعنی مثلا 3 ماه کار میکنی واسه 3 دقیقه. کسایی که وارد این حوزه میشن شاید نتونن یا ندونن چجوری میتونیم این دانشی که داریم و این موسیقی که بلدیم و به پول تبدیلش کنیم یا به یه بیزنس تبدیلش کنیم. مثلا توی خانواده ایرانی مثلا موسیقی چیزی که کم توش پول هست و اینا، واسه همین معمولا خانواده دوست ندارن. ولی یعنی به نظر من، یا من خوش شانس بودم، یعنی موسیقی خوب میشه پول در آورد اگه کارت درست باشه، معنی خوب پول در میاری. استیج باشه، معلمی باشه، آهنگسازی باشه. چجوری شروع کنن به پول در آوردن؟ خب واسه معلمی که باید تجربه و مثلا دانشگاه رشتهشو خونده باشه یا چیز، مثلا واسه معلمی اونجوریه. ولی مثلا واسه استیج حتما نباید رشته رو خونده باشی، چون مثلا حالا ما که خوندیم، خیلی مثلا خیلی هستن رشته رو نخوندن و ما بهشون میگیم آلایله، مثلا اونا از ما خیلی بهتر میزنن، میدونی؟ یعنی حتما نباید رشتهشو بخونی. آره تجربی. میتونن با استیج شروع کنن، اول مثلا با یه گیتار کلاسیک برن مثلا به تنهایی بزنن، بعد تبدیل به گروه بشن. گروه خوب پول در میاره. یه بند خوب آدم داشته آره. باشه. درست میگی. سوالی که شاید الان تو این روزا خیلی واسه هر رشته‌ای جذاب و جالب باشه، راجع به هوش مصنوعیه. به نظر تو آینده هوش مصنوعی تو رشته آهنگسازی چقدر میتونه تاثیر داشته باشه؟ میتونه جاشو بگیره؟ ان شاءالله که نداشته باشه. یعنی الان که امتحان میکنیم، یعنی ما هم خب نگرانیم یعنی چی میشه، قراره چی بشه. ولی چند بار که امتحان که هنوز ریاضی موسیقی، یعنی هارمونی میگیم تو ایران، اونو چون بلد نیست هنوز جامونو نگرفته، فعلا نگرفته. اونو یاد بگیره تمامه. آره دیگه، یعنی فایده دیگه واسه جامعه نداره. مثل الان مثلا نقاشا دیگه تموم شدن مثلا. ما سوال آخر، سوالی که هر کسی باید تو زندگیش از خودش بپرسه و به جوابش برسه. از نظر تو موفقیت یعنی چی؟ سوال خیلی سختیه، ولی ما 3 ماه کار میکنیم واسه 3 دقیقه. مثل یه کوه فکر کنیم، همه قله رو میبینم ولی پایین چه اتفاقاتی، چه زجر، چه بیخوابیایی، چه فحشایی خوردیم مثلا. به نظر من موفقیت حتما یه جایزه بزرگ یا چیز نیست. اگه کسی که دوستش داری، کسی که واسه مهمه، بتونی اون کاری که ساختی و گوش بده و اون لبخند مثلا موقعی که گوش میدم، اون لحظه‌ای که میمی که صورتش مثلا یه لبخند ریز، مثلا اون که خوشش اومد مثلا از یه جمله یا از یه صدای، اونو که چهره میبینی، اون واسه من کافیه و اوکی، من مثل دارم درست میرم. تو آهنگسازی من یعنی جمله اینه، طرف باید بنویسه یا ننویسه. اگه مردم ریاکشنشون اینه که باید میتونی بنویسی، اون واسه من موفقیت. خیلی ممنون، واقعا جمله قشنگی بود. مرسی از اینکه یه قسمت دیگه از کاریابو تماشا کردید. منتظر قسمت‌های بعدی باشید و مثل همیشه مرسی از تماشاتون.